بسم الله الرحمن الرحیم. روز دوم ماه مهمانی خداست در کنار حرم ملکوتی کریم اهل بیت سلام الله علیها. آیات جزء دوم ان شاء الله خوانده می شود. در ابتدا به چند نکته پیرامون موضوع خانواده و زن برگرفته از آیات این جزء اشاره می کنم. در ابتدا به عنوان مقدمه عرض کنم بر اساس آیات نورانی قرآن و بر اساس معارف اسلام، زن در نگاه ما از جایگاه بسیار بالایی برخوردار هست و کرامت زن از لابلای آیات نورانی قرآن به خوبی قابل استفاده هست. به چند نکته از نکات این جزء که دلیلی بر کرامت جایگاه زن هست اشاره می کنم. نکته اول اینه که خدای متعال زن و مرد را مایه افتخار یکدیگر می‌داند. در همین آیات جزء دوم و در آیه 187 خدای متعال می‌فرماید هن لباس لکم و انتم لباس لهن. در دورانی که نه تنها در حجاز بلکه در تمامی نقاط زمین زنان بی‌ارزش بودند و کسی به آنها توجهی نمی‌کرد، قرآن کریم این تعبیر رو به کار میبرد و میفرماید همونطوری که زنها همانند لباس زینت مرد هستند، مردها هم باید زینت زن باشند و مرد هم باید به گونه‌ای زندگی کند که همسر او به وجود او افتخار کنه. این تشبیه قرآنی نکات ارزنده ای رو به ما می آموزد. لباس باید در طرح رنگ و جنس با انسان تناسب داشته باشه. همسر هم باید کفو انسان باشه و تناسب با فکر او و شخصیت او داشته باشه. همونطوری که زن باید همتراز مرد باشه، مرد هم باید همتراز و در شأن زن باشه. درباره بزرگترین بانوی خلقت زهرای مرضیه سلام الله علیها میخونیم لولا علی ما کان لفاطمه کفو ابدا. اگر علی نبود فاطمه اونقدر با عظمت بود که هیچ کس همتای او و همتراز او به شمار نمی رفت. لباس مایه آرامش است. همونطوری که زن مایه آرامش مرد به شمار میره، مرد هم باید مایه آرامش زن باشه. قرآن فرموده است و من آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها. این آیه شریفه زن و مرد رو مایه آرامش یکدیگر معرفی کرده. لباس عیوب انسان رو میپوشونه. زن و مرد هم باید عیوب و نارسایی های یکدیگر رو بپوشونند. لباس انسان رو از خطر سرما و گرما حفظ میکنه. وجود همسر هم کانون خانواده رو از آسیب‌ها حفظ میکنه و به زندگی گرما میبخشه و زندگی رو از سردی میرهاند. این حقیقت چه در مورد زن و چه در مورد مرد صادق هست. انسان باید لباس خودش رو پاکیزه نگه داره، از آلودگی پاک بکنه. زن و مرد هم نسبت به یکدیگر مسئولند، باید مراقب یکدیگر باشند و همدیگر را از آلوده شدن به گناهان حفظ کنند. این نگاه اسلام به زن و مرد هست که در یک عبارت کوتاه چند حق و چند تکلیف رو به صورت متقابل بیان فرموده است. نکته دوم، کرامت زن در حکمی به نام حکم عده هست که تقاضا میکنم آیه 228 سوره بقره رو برادر عزیزم تلاوت کنند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا
إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزیز حکیم. در دورانی که زنها به سان کالایی دست به دست می شدن، اسلام عزیز حکمی رو به عنوان عده بیان فرموده و المطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. زنانی که از همسر خودشون جدا میشن حدود 2.5 ماه اجازه ازدواج مجدد ندارند. این دستور برای حفظ کرامت زن هست. این دستور باعث می شود که زن مانند کالایی بی ارزش نشود. البته علاوه بر این در طول مدت عده مرد موظف است که اگر طلاق از نوع طلاق رجعی هست همچنان نفقه زن رو تأمین بکنه، همچنان محل زندگی او رو تأمین بکنه. در همین آیه فرموده است ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف، یعنی در وظایفی که بر عهده زن هست در نسبت با حقوقی که زن برگردن داره توازن برقرار هست. اینطور نیست که صرفاً تکالیفی متوجه بانوان شریف باشه ولی از حقوق خودشون محروم باشند. تأمین نفقه زن حتی بعد از وفات مرد به مدت 1 سال در آغاز اسلام بر عهده مرد بوده. بشنویم آیه 240 از همین سوره مبارکه رو. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیة لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزیز حکیم. بر اساس آنچه که در این آیه شریفه آمده است، مردها موظف بودند که در هنگام احتضار وصیت کنند که تا 1 سال زندگی همسر از اموال اونها تأمین بشه. کسی حق اخراج زن از خانه همسر رو نداشت و البته اگر زنی تمایل داشت زودتر از 1 سال با شخص دیگری ازدواج کنه مانعی وجود نداشت. البته برخی از فقها و مفسرین معتقدند این حکم بعدها تقلیل پیدا کرد به 4 ماه و 10 روز و البته در طول این مدت 4 ماه و 10 روز تأمین نفقه زن بر عهده مرد هست. این حکم بیانگر میزان توجه اسلام به بانوان بزرگوار هست. نکته سوم، کرامت زن در هنگام طلاق. طلاق امر ناپسندی است اما در هر صورت ممکنه گاهی اتفاق بیفته. قرآن کریم در آیات جزء دوم می‌فرماید فامسکوهن بمعروف او سرحوهن بمعروف. به مردها دستور میده یا باید به شکل مناسب و در خور شأن مراقب زن باشید و یا اگر قصد جدایی هست به شکل مناسب و پسندیده ای از زن جدا بشید. مرد حق ندارد زن رو با این نیت نگه دارد که به او آزار برساند. نکته چهارم، آزادی زن در موضوع ازدواج هست. اگرچه اسلام عزیز برای حراست از دختران کم سن و سال ازدواج اونها رو وابسته به اذن پدر میدونه، هدف هم این هست که در سن و سالی که در اوج احساسات قرار دارند تصمیم اشتباه نگیرند، اما در مورد زنانی که قبلا ازدواج کردند این مسئله متفاوت هست. زمام ازدواج مطلقاً در اختیار خود زن هست. به جامعه‌ای که این حق رو برای زن معتبر نمی‌دانست، خدای متعال می‌فرماید فلا تعذلوهن ان ینکحن ازواجهن. مانع نشید که زنی که از همسر قبل جدا شده با همسر دیگری ازدواج کنه و یا حتی به همسر قبلی خودش برگرده. نکته دیگر از نکاتی که در قرآن کریم مورد توجه قرار داره و کرامت زن رو میرسونه، وظیفه حمایتی مرد هست.
وجوب نفقه بر مردان یکی از احکام الهی است. حتی اگر زن ثروتمند باشه، نفقه این زن بر همسر واجب هست. البته اسلام مخالف کار کردن زن نیست، اما قطعاً مخالف اجبار کردن زن به کار هست. در همین آیات جزء دوم قرآن می‌فرماید و علی المولود له رزقهن و کسوتهن بالمعروف. وظیفه مرد است که به شکل شایسته این خوراک و پوشاک همسر رو تأمین بکنه. این درباره اسلام. اما در کشورهای غربی مردان در قبال همسران خودشون هیچ مسئولیتی ندارن. زنها علاوه بر کار خانه باید در تأمین مخارج زندگی هم نقش ایفا بکنند. همین امر باعث شده که با رشد فرهنگ فردگرایی رابطه ها و ازدواج هایی که بر پایه فرهنگ نصف نصف شکل میگیره، یا به قول غربی ها 50-50، این باعث شده است که ازدواج در غرب معنا و مفهوم خودش رو از دست بده. زن و مرد تبدیل به دو همخانه میشن و طبیعتاً زوجین نیازهای یکدیگر رو برآورده نمی کنند. نتیجه قهری این اتفاق کاهش نرخ ازدواج و افزایش نرخ طلاق هست. این مواردی که اشاره شد بیانگر کرامت زن در نگاه قرآن هست و البته در کنار این نکات تأکید بر موازین حجاب و عفاف باعث می شود زنها از سرمایه ارزشمندی که خدا به اونها عطا کرده است حراست کنند و به مقامات بلندی برسند. زنان انقلاب اسلامی بعد از انقلاب رشد خیره کننده ای داشتند. من به چند آمار اشاره میکنم. انجمن جهانی اقتصاد در موضوع برابری حق تحصیل دختر و پسر ایران رو در رتبه اول در کل جهان قرار داده. سازمان ملل متحد ایران رو در موضوع سواد بانوان جزو باسوادترین کشورهای دنیا میدونه. این در حالی است که قبل از انقلاب ایران جزو بیسوادترین کشورها در خصوص بانوان بوده. سازمان بهداشت جهانی گزارشی در خصوص امید به زندگی در مورد بانوان منتشر کرده. رتبه ایران در این مورد بالاتر از تمام کشورهای منطقه، بالاتر از تمام کشورهای آمریکای جنوبی، بالاتر از تمام کشورهای جدا شده از شوروی سابق قرار داره. این در حالی است که ایران اسلامی قبل از انقلاب از تمام این کشورها پایین‌تر بوده. در مورد پزشکان متخصص نسبت به قبل از انقلاب تعداد پزشکان آقا 3 برابر شده، اما پزشکان متخصص خانم 12 برابر. عملکرد انقلاب اسلامی در حوزه بانوان به گونه‌ای بوده است که روزنامه نیویورک تایمز می نویسد که انقلاب 1979 نقطه عطفی برای زنان ایرانی در تمام زمینه‌ها بود. آری جایگاه زنان خصوصاً بعد از انقلاب اسلامی جایگاه متفاوتی است. من به عبارتی از رهبر معظم انقلاب اشاره می کنم و عرایضم رو خاتمه میدم. فرمود شیرزنان انقلاب و دفاع مقدس نشان دادند که الگوی سوم زن نه شرقی و نه غربی است. زن مسلمان ایرانی تاریخ جدیدی را پیش چشم زنان جهان گشود و ثابت کرد که می توان زن بود، عفیف بود، محجبه و شریف بود و در عین حال در متن و در مرکز بود. می توان سنگر خانواده را پاکیزه نگه داشت و در عرصه سیاسی و اجتماعی نیز سنگرسازی های جدیدی کرد و فتوحات بزرگی به ارمغان آورد. تا لحظاتی دیگر آیات جزء دوم قرآن کریم در کنار حرم کریمه اهل بیت سلام الله علیها تلاوت می شود به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. مع القرآن نحيا في سلام فخير الوقت في خير الكلام تعالوا
ساعة نؤمن جميعا لنيل الأجر في دار السلام. مع القرآن نحيا في سلام، فخير الوقت في خير الكلام، بتفسير وأخبار حسان عن المختار نبراس الظلام. مع القرآن إحساس تسامت به الأرواح في أعلى مقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا
إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان